هوای این منطقه اهالی نشین واقع در کناره دوشنبه دایم غبارآلود است. محله خوجنبیا در بین کارخانه سمنت و مرکز برق و گرم‌دهی واقع می باشد که سال 2012 از جانب چینی ها و گویا با تجهیزات معاصر ساخته شده بود. هر دو شرکت با انگشت کار میکنند. ما ماشینم چنگ میشه که از متت داریم. تت هم تت هم چنگ میشه و کم کم. چرا هوا داره؟ اون با چنگ اون کلام شده. چنگ هست. چنگ هست. همه جور است. شب سوتره. حامیان محیط زیست تاکید میکنند که استحصال سمنت بسیار ضرر آور است و کشورها سعی میکنند تولید آن را به خارج برآورند. در 4 سال اخیر استحصال سمنت در تاجیکستان 5 برابر بالا رفته است. اگر قبلا تاجیکستان سمنت را از خارج وارد میکرد، سالهای اخیر برعکس آن را به کشورهای همسایه صادر میکند. در کمیته حفظ محیط زیست پرتاب ماده‌های ضررآور به هوا را تصدیق میکنند، اما میگویند آلودگی از معیار موافق شده اکولوژی زیاد نیست. برای استفاده طبیعت مبلغ‌های معین یعنی پرداخت اکولوژی معین شدگی است، مقرر شدگی است و همه ابیکت هایی که به محیط زیست تاثیر منفی میرسانند آنها از روی دستورالعملی موجوده دستورالعملی که وجود دارد برای حساب کردن پرداخت این کارخانه از روی نمودی تاثیر به مقامات حفظ محیط زیست پرداخت اکولوژی میسپارند. سالهای آخر کارخانه‌هایی که در جمهوری تاجیکستان بنیاد شدند آنها با تکنولوژی زمانوی وارد شدند و هنگام چینکنی‌های اینسترومنتالی از معیار زیاد پرتو در منطقه محافظتی سانیتری این کارخانه به قید گرفته نشده است. اما با این هم اکولوژان مستقل به بی‌ضرر بودن این نوع استحصالات شک دارند. آنها میگن اگر چنین میبود چین از این گونه شرکت‌ها خلاصی نمی‌جست. به گفته اکولوژها آنها برای تشخیص تجهیزاتی که در شرکت‌های مذکور نصب شدند اجازت ندارند. با ما کسی نمیگوید که این چگونه تجهیزات است و اون از کجا وارد شده است. با ما میگویند که همه چیز خوب است ولی یگان حسابات دقیق را پیشنهاد نمینمایند. یعنی عملا همه ما میدانیم که چین از این استحصال آلوده‌اش دست میکشد و آن را به کشورهای دیگر انتقال میدهد. گزارش سراسری اقتصادیات کشور به انگشت به آن معنی است که احتمال تا 40 سال دیگر در تاجیکستان سوزشواری آلوده استفاده شود. این روند میتواند آینده برای محیط زیست تمام کشور فلاکت بار باشد. عقب نماندن از ترندهای جهانی خیلی مهم است و کشور ما نیز سازشنامه زیست محیطی را امضا کرده است. معیارهای معینی وجود دارند که ما باید آنها را در نزد جامعه جهانی اجرا کنیم. بالا بردن اقتصادیات از حساب استفاده انگشت با این طلبات مخالفت میکند. با این همه استحصالات صنعتی در تاجیکستان رشد بی‌میلان دارد. فعلا برای مقامات مسئله درجه اول نه اکولوژی بلکه تامین اهالی با جایهای کاری است.